ببین یا باید تنهایی آدم رو پر کنی یا باید انقدر تاثیرگذار باشی که رو مسیر زندگی یارم تاثیر گذاشته باشه. به زیتا که علی زودیاک خوش اومدی. علی کانتنت کریئتوره، یوتیوبره. این اجازه رو میده که من اونجا که دوست دارم به اون قضیه نگاه کنم. امروز به کوزی کورنر اومد تا با هم در مورد مسیر شغلیش گپ بزنیم. دوست داشتم یه کار تصویری بکنم. ببینیم چه چیزهایی رو داره تجربه میکنه، چه بالا و پایین‌هایی رو داشته. من هیچ قبولم نمی‌کنم. چه فرصت‌هایی رو به دست آورده. بخاطر داریم کار می‌کنیم پول در میاریم دیگه. چه چیزهایی رو از دست داده. همین چیزی که واقعا پوله که نیست. ترس‌ها و نگرانیاش چیه؟ اون امنیت شغلیه واقعا وجود نداره نسبت به این داستان. در مورد دغدغش و اصول فردیش برای تولید محتوا صحبت کردیم. مخاطبم تاثیر منفی نگیره فقط. اگر فکر می‌کنید این موضوعات میتونه براتون جذاب و جالب باشه، با من و علی زودیاک همراه باشید. میرم کار اشتباه میکنم تو زندگیم صرفاً که پیام رو گوش ندم. اما قبل اینکه بخوایم بریم سراغ گفتگو اصلی، بد نیست یه یادآوری هم بکنم، بگم کوزی کورنر هدف تبدیل شدن به پادکست بین‌المللی در یک بازه 5 ساله رو داره. از شما کمک میخوایم توی این مسیر با معرفی کردن ما تسریع کنید این جریان رو به کسانی که فکر میکنید ممکن کوزی کورنر براشون مفید و موثر باشه، جذاب باشه. حتما ما رو پیشنهاد بدید. بریم ببینیم با علی در مورد چه موضوعاتی صحبت کردیم. بعد از اون چطوری علی؟ دم گرم به کوزی کورنر اومدی. اولا که خیلی خوشم دعوت کردی. موضوع اصلی برای من اینه که تو مجموعه زیتاک رفتم سراغ بچه‌های دهه 80 و 90. ذهنیتم این مدلیه که بیام مشاغلی که امروز شغلای رویایی این نسل بررسی کنن. یکی از اون عناوین شغلی یوتیوبر بودنه. تو رو به عنوان یکی از بچه‌های یوتیوبر خیلی خلاق شناختم. بارها هم به خودت برگشتم گفتم که تو آخر ته مسیرت به فیلمسازی میرسه، جدی‌تر بگیرش و کمتر برو سمت این که ویدیوهای چالشی و نمیدونم سرگرم کننده صرف بساز، چون قصه گوی خوبی هستی، قصه گوی تصویری خوبی هستی. به من بگو که برای تو یوتیوب چیه؟ شغلی که داری آیا واقعا خودت رو دیگه الان به عنوان یه یوتیوبر داری میبینی یا این نگاه بیرونیه که تو رو یوتیوبر میبینه و تو اصلا تعریفی که از خودت و کارت داری یک چیز دیگه ایه؟ ببین مثلا من جدی بودن خیلی آزارم میده. یعنی اگه توی موقع شغلی باشم که خیلی جدی باشه فضا اذیتم میکنه و حس میکنم اون خلاقیت رو ازم میگیره. سینما چیز داره دیگه، جدی بودن رو داره. قابا معلومه، تصویر رو معلومه، حتی اونم برام جدیه. جدی بودن منظور چیه؟ این مثلا چارچوب داشته باشه. من این چارچوبه بدم میاد. بخاطر اینکه یوتیوب خیلی مگه تو کار خودت چارچوب نداری؟ نه، دست و بالم بازتره. یعنی یه آدمی وجود نداره که بگه آقا خارج چارچوب داری عمل میکنی. خودم میتونم چارچوب جدید درست کنم برای خودم. آزادی عمل میخوای؟ آزادی عمل که چیه؟ یعنی مثلا یه مثال خیلی واضح که بزنم، میخوام ادیت کنم یا یه خلاقیتی به خرج بدم، اگه میرفتم مثلا تو سینما انجام میدادم اون کار شاید ایراد محسوب میشه، ولی اینجا چون یوتیوب ایراد حسابش نمیکنم، میگن این یه کار جدید داره میکنه، کاری که دارم میکنم راحت‌تر پذیرفته میشه. حالا من خودم مثلا فیلم‌های کوتاه که مثلا تجربه گرایی، یعنی تجربه کردنه برات اولویت داره تا اینکه بخوای بری روی اصول فیلمسازی. تجربه کردن برام خیلی مهم‌تره. اصلا برام مهم نیست که درسته یا غلطه، دوست دارم اون شکلی در بیاد. یوتیوب اینو من اجازه میده، حالا کلا یوتیوب نه، کلا محتوا سازی تو این فضا این اجازه رو میده که من اونجا که دوست دارم به اون قضیه نگاه کنم، جلومو نمیگیره. ببین خب من بچهای سینمای فیلم کوتاه اینا دوستایی دارم که تو این حوزه فعالن. اونا مثلا شاید ویدیو من میبینن، نه مثلا یا اشتباه، مثلا این قاب باید اینجوری باشه، مثلا باید این کلوز باشه، این باید فلان باشه، نمون باید میدیوم باشه، اینجا ادیت ایراد داره. ولی خب تو یوتیوب اینو کسی بهم نمیگه. این برای من خیلی جذابش کرده که این ذهنم بازه، یعنی اون چارچوب و اینا اذیتم نمیکنه. خدای مثلا یوتیوب برام جذابه. یکی البته که مثلا یه موقع میرم یه ویدیوهای خارج از سینمایی هم میسازم، اونم بازم به نظرم زیبا بودن یوتیوبه، بد بودنش نیست. من اینجا دارم یه فیلم مثلا یه ویدیو فیلم کوتاه تور میسازم، ولی فرداش میرم با رفیقم یه گیم میزنیم، همونو دوست دارن هم اونو.
مثلا فضای مشابه اینو داری که همه اینو قبولش کنه؟ بعید بدونم که تو یه فضایی باشه که به تو بگی آقا تو هم میتونی فیلم کوتاه بسازی، من باش حال میکنم، هم فردا بری مستند بسازی باهات حال میکنم، فردا بری برنامه بسازی هم باهات حال میکنم. یعنی من 3 تا کاتگوری و چنل هست دیگه. بازی گروهی، شیطنتی، حالا فیلم کوتاه به قول خودت که من مثلا این فیلم نیست. چی و میبینیش به اگه من فیلم نیست؟ مثلا فیلم خیلی پخته تره، یعنی یه سواد و یه تجربه بزرگی پشت اون خوابیده. ولی برای من اسم میکنم زیاد اسم فیلم گذاشتن قدمه اول فیلم آره سازی. شاید همین شکلی باشه، ولی من اونقدر سینما چون انقدر بزرگه آدم شک میکنه. یا مثلا من برنامه سازی هم میکنم دیگه، گلیا پوچ هم میسازم، 3 تا یه جایه و هممون 3 تا رو دوست دارن دیگه. واقعا لذت کامله برام. چرا تولید محتوا؟ تولید قبلش چی کار میکردی؟ چی شد که اصلا جذب این فضا شدی؟ من یه بخشی از زندگیم خیلی تنها شدم، سن کم مثلا 13 سالگی، بعد متولد 78. متولد 78 شم. بعد تو اون بازه تنها چیزی که منو خیلی جذاب میکرد فیلم دیدن و اینا بود دیگه. ولی اونجا بر من اینقدر موقع مشکلات بود برام، استرس و مشکلات وجود داشت، دلم یه چیز جدی نمیخواست. دیدی موقعی دل دیست جدیستش مثلا مثل غذا، دلت نمیخواد مثلا یه غذای خیلی خفن بخوری، تو یه نون بربری پنیره رو بزنی دیگه. دنبال اون بربری پنیره بودم، با چیز آشنا شدم، با اردیش احمدی آشنا شدم. اردیش احمدی یه برنامه داشت به اسم از ونکوور تا لس آنجلس. بله. برنامه خیلی برای من جذاب بود چون جدی نبود، ولاگ تور بود، مقایسه نمی‌تونیم چیه که خیلی محتوا سازی این شکلی خیلی برام جذاب بود. یعنی منو شیفته یه برای سبک اینکه دیگه. کسایی که ندیدن یا نشنیدن در موردش بدونن داریم در موردش چی صحبت میکنی، مجموعه مستندی بود که اردشیر که دانشجو بود دوربین برمی‌داره میره سمت اینکه ایرانی‌های تو امریکای شمالی رو لس آنجلس به دیگه. تصویر بکشه. نه چون تو خود ونکوور هم یه سری آدما هم تو خود کانادا بودن، اونا رو هم داره نشون میده دیگه. و من میلیون بار اونو دیدم. و نکته جذاب و جالب اینه که یک تصویر متفاوتی از اون تصویری که اون زمان ما داشتیم از ایرانی‌های خارج از ایران از طریق شبکه‌های ماهواره‌ای میدیدیم داره به ما نشون میده. یک تصویر واقعی‌تر، بی‌پرده و خیلی جذاب. برای من که خیلی جذاب بود. خیلی بر خود منم اون زمان خیلی. من یه ذره چیزم هستم، یه ذره آدم فیریکی هم هستم، یه چیزی رو میلیون ها بار میبینم. بعد این حالت برام تراپی پیدا کرده بود. این مستند اردشیر خیلی جذاب بود برام. بعد یه موقع اینترنت هم قطع میشد، میشستم اون نگاه می‌کردم، اصلا خورد میشد اون نگاه می‌کردم، برای که خوابم ببرم اون نگاه می‌کردم. یعنی الان فکر کنم بگم تا حفظم اینقدر مستند دیدم. اون خیلی منو علاقه‌مند کرد به محتوا سازی. نفر بعدی که منو خیلی جذب کرد چیز بود. اردشیر وقتی اومد ایران هم کاراشو دنبال می‌کردی یا نه؟ آره ولی اون اردشیر قدیم اصلا نه، خیلی جدی‌تر شده بود. خب اردشیر موقع بچه بود، اصلا خودش هم سنی هم نداشت، 18 بود داشت. بعد علیرضا 24 هم نه حالا کسی. بله. علیرضا هم خیلی جالب بود، یه آدمی داره همش. ببین میدونی که الان یه چند ماهی است دوباره فعالیت. آره بعد از خیلی جالبه، من یه ویدیویی ساختم به اسم با همه یوتیوبرها ویدیو گرفتم، توش داستان علیرضا تعریف میکنم. جالبه. علیرضا یه ماه بعد از اون ویدیو محتواسازی شروع کرد. من 2 تا اتفاق عجیب برای یک ویدیو افتاد، تعریف کنم برات؟ بگو. با همه یوتیوبرها ویدیو گرفتم، داستان یه یوتیوبری رو تعریف میکنم به اسم نسیم سبز که این میره توی یوتیوبر ایرانی که ساکن امریکا بود و میره وارد دفتر یوتیوب میشه. یوتیوب رگبار میمنده. و علت ناراحتیش هم یه چی بود که یوتیوب مثلا پولشو درست نمیداده بود از این حرفا. یه اتفاق خیلی جالب بر من افتاد. و آخرش هم خودکشی میکنه. توی ویدیو من یکی این آدم کاراکتر اصلی داستانم بود، یکم یه علیرضا 24 بود که اصلا نبودش. بعد از که ویدیو رو من پخش کردم، همون ویدیو بلای سرش اومد که واسه نسیم سبز اتفاق افتاد. یوتیوب رو اون ویدیو اینولی ترافیک زد و پولی بهم نداد. یعنی داستان واقعی که برای نسیم سبز افتاد واقعا تو اون ویدیو هم بر من افتاد. علیرضا 24 بعد از اون ویدیو، حالا نمیدونم بخاطر اون ویدیو، بعد علیرضا ویدیو اولین بار برگشت. اون ویدیو برای من خیلی خاصه. یعنی من اون ویدیو رو خیلی دوستش دارم. مثلا باعث شد دیده بشم. کامیتی یه یوتیوبر جدیدی رو مثلا قبولش کنه. خاطر همیشه این خاطره برام خیلی ارزشمنده که مثلا همون اتفاقی که تو فیلم دارم تعریف میکنم واقعا اون اتفاق بعد سر خود منم واقعا افتاد. یعنی تو واقعا پول اون ویدیو رو بهم نداد. آره. برای اینکه بیننده ها شنونده ها هم بدونن، علیرضا 24 تیوی
زمانی که اوج فعالیت ایرانی‌ها روی فیسبوک بود شروع کردش یه سری ویدیوهای طنزی رو ساختن که نگاه جدی به هویت ایرانی داشت، به فرهنگ ایرانی، اصلا راجع به ترندهای ایرانی صحبت میکرد، به موضوعاتی که موضوعات داغ روز بود واکنششون میداد و تک نفره کلی تونسته بود توی زمانی که اینترنت به سرعت الان نبود، به کیفیت الان نبود، بر خودش مخاطب جذب کنه و یک جورهایی مسیری که این آدم شروع کرد تازه 5-6 سال بعد بله بقیه رفتن سمتش و تبدیل شد به یه نرم و یک مسیر جدی، زمانی که خودش دیگه ازدواجم کرده بود و واقعا شده تولید محتوا رو کامل کنار گذاشته بود. و دیگه اصلا قیافش هم شکلی نبود. بعد کلا محتوا سازی این سبکی که الان داریم صحبت میکنیم بیشتر از ایرانی خارج از ایران بله شروع شد. ایرانیایی که تو کامیونیتی فیسبوک بودن اینا بودن، یعنی خیلی مطرح نبود تو ایران. خیلی ساله بعد یوتیوبرای دیگه اومدن، مثلا علیرضا اینا ما تو ایران نبودن. نمیدونم کسی یادش هست یا نه. به خاطر همین من چون اون تایم زمانی ایران نبودم کلا با محتوا سازی آشنا شدم. دیگه گذشت و زمان و اینا من دیگه مثلا تو سن 16-17 سالگی همیشه تشنه تصویر بودم. دوست داشتم یه کار تصویر بکنم. یعنی اصلا برام مهم نبود که محتوا کجا پخش بشه، چه پلتفرمیه. فقط برام یه تدوین خفن، یه تصویر خفن بود. هنوزم تشنه همینم. واقعا الانم خیلی دوست دارم. اونجا با تدوین آشنا شدم که اصلا این چی میشه که اون تصویر خوب در میاد. تدوین خیلی برام من جذاب. عاشق تدوین شدم. آرزوم بود برم تدوین گشتم. یعنی سن 16 سالگی من نمیدونم چه اتفاقی تو زندگی من افتاد. من یهو دیوونه تدوین شدم. با یه فردی آشنا شدم به اسم علی رسولی. اوه خدا رحمتش کنه. تصادف کرد. سال 96 بود که هر اتفاقی میافتاد میگم واسه علی رسولی اگه نبود من نمیرفتم این سمتی. علی رسولی بر من چیز بود دیگه. اسطوره تدوین و اینا بود. علی رو خیلی دوست داشتم من. علی تدوینگر خیلی خفن بود. علی توی فضای بچه‌های موزیسین زیرزمینی شکل گرفت. بعد شروع کرد یه مجموعه در مورد گرافیتی کار کردن. و چون آدمی بودش که چند پتانسیلی بود دیگه. تو برای اچ پی هم داشت مستند میساخت. بعد تصویر برداری میکرد، کار موزیک انجام میداد، عکاسی انجام میداد، نقاشی انجام میداد، کار مجسمه انجام میداد. نمیدونم اینا رو تو در موردش میدونی یا نه. برادرش پدرش کار مجسمه انجام میداد، حالا دقیقش رو نمیدونم. خودنگاری خانواده‌اش رو نمیدونم ولی خواهرش رو میدونم. خواهرش هم آرتیسته. علی بر من نماد و حیف شد بی موقع فوت شدن. آره من متاسفم هستم. بد نیست که اشاره‌ای کنم. با دوستانش مواد مخدر مصرف میکنن و توی حالت غیر عادی تصادف میکنن و اتوبان رسالت اینا تصادف. حالا جاش مهم نی. مسئله اینه که میتونست خیلی آینده درخشانی داشته باشه، تبدیل به ستاره بین‌المللی بشه. علی علی اگه الان زنده بود که به نظرم خیلی فرق میکرد. بازی خیلی فرق میکرد. علی حداقل یکی از مهرهای اصلی هم بازی‌ها بود. حیف شد. علی خیلی واقعا وجوبه بود. علی خیلی تو تدوین بر من جذاب بود و فربودم فرد. اون تدوینه فرد بر من جذاب بود که آقا این چجوری این کارو انجام میده. بعد من ولی چیزی که نداشتم چیز بود، سیستم بود. من کامپیوتر نداشتم. با گوشی شروع کردم اول ادیت کردم. خیلی سخت بود. خیلی سخت بود دارم میگم، واقعا گریه دار بود و خیلی کارا چون نمیتونی رو گوشی انجام بدی دیگه. گذشت و اینا تا اینکه من اصلا نمیتونستم بیخیال این داستان بشم. اونم بهم 400,000 تومان پول داد. رفتم کلاس چیز نوشتم، کلاس افتر افکت نوشتم. بعد تو درست چون سیستم خوبی هم نداشتم تو همون کلاس هم تمرینام می‌کردم. یعنی قبلی که بچه‌ها بیان مثلا یه دونه چیز درست کردم، کریم خان درست کردم، سیگار می‌کشید، اصلا عشق می‌کردم و اینا. فکر می‌کردم دیگه الان دیگه چیزی نفر اول ایرانم. همون باعث شد که من یه داستان کلا محتوا سازی یه ذره تو زندگیم جدی بشه و کلی هم داستان بعدش پیش اومد دیگه. من یه دوستی داشتم توی مدرسه، هم کلاسیم بود، بغل دستم میشست. من یکی قد خیلی کوچیکی دارم ولی ته میشستم همیشه، تو بچه چیزای شهری بودم. این دوست من کنار من نشسته بود. این خیلی مثلا خیلی بچه مدرسه‌ای نبود، همه کار میکرد، رپ میرفت میکرد، اینور میرفت اونور میرفت و اینا. یه آدم واقعا باحالی بود. بعد من ادیت میزدم، ادیت بد و خیلی بد. بعد می نشون میدادم پرواز میکرد. واه اینو چجوری زد اینو؟ بعد من واقعا مثلا خفنه اینو. گفت واقعا این قدرت تشویق واقعا همین بود. من گفتم موجی دمش گرم، مثلا فرض می‌کردم یه چیز بهتر بزنم.
گفت بیا یه حرکتی با هم بزنیم و از این حرفا. دیگه گذشت، ما تو همون 16 17 سالگی که من بودم ما یه مجموعه درست کردیم. مسابقات گیم برگزار می‌کردیم، ولی من تو موضوع مسابقات گیم و اینا بازم دغدغه چیز داشتم، تصویر داشتم. تولید محتوا. دوستم اونجا تولید محتوا هم می‌کردم، حتی خیلی مثلا خارجیشون کار انجام میدادم. میدم که حالا اون ESI که برگزار میشه توی دنیا، مثلا TI و اینا که انجام میشه، نمیدونم چرا دنبال نمی‌کنی اصلا. آره مثلا مسابقات گیم که برگزار میشه اونا خودشون واقعا یه بخش، یه لاین مثلا تولید محتوا دارن. و واسه من همین چیزی دوستم تو ایران راه بندازم که فقط یه مسابقه فیفا نباشه، داکیومنتری باشه، مصاحبه باشه، هزار تا این. من برام جذاب بود. خاطر میرفتم یه شرکتی کار کردم اونجا، خیلی به من کمک شد. واقعا کسایی بودن که سواد داشتن. اونا خیلی دیده منو کلا علاوه بر این که به کار چیکار می‌کرد اون شرکت؟ من اونجا همه کار نه تو رو نمیگم، اون شرکت چیکار می‌کرد؟ شرکت چیز بود، اونم هم تولید محتوا میکرد واسه گیم، حوزه گیم، حالت خبری داشت. اون مرتبط به همون فضای گیمینگه بوده. آره تو همون فضا رفتم آشنا شدم. خیلی من داستانم خیلی طولانیه. چنل داشتم، یعنی چون سن پایین اومدم خیلی مسیر طولانی رو گذروندم. اون فضا خیلی فضا جالبی بود. چون آدمایی که اونجا بودن سنشون خیلی بیشتر بود. من بچه مدرسه‌ای بودم. اونا به من خیلی یاد دادن. جدا از اینکه کار فنی یاد دادن، خیلی حرفه‌ای کار کردن، محتوای خوب درست کردن، چی بده چی خوبه رو به من خیلی یاد دادن. مثلا من یه دوستی اونجا داشتم به اسم سواد نرسسیان. الان مثلا این کار دیگه داره میکنه، کار کتونی داره میکنه. سواد خیلی مثلا من تاثیر داشت. مثلا میگم آهنگ خوب گوش دادن چه جوریه، تصویر خوب چه شکلیه، تمیز بودن توی تدوین چیه، اینا رو همه رو مثلا سواد میومد میگفت و این برام خیلی جذاب، خیلی هم چیز بود. تو ارتباطت با خانواده چطور بود که انقدر آزادی عمل داشتی؟ آزادی عمل نداشت. آزادی عمل با اونجاش نداشتم. من خیلی میپیچوندم. چه دروغ بگم. من اسم من خونه. آره دارم میرم پارک مثلا. بابام گفت مثلا برو دیگه. بعد مثلا اونجا داشتم میرفتم سر کار. زدم نمیگفتم. حمایتم خیلی میکنه، ولی من دیگه نمیرفتم تو اون جدالی که آقا من دارم میرم سر کار. میرفتم کارم میکردم، حالا گفتم درسم هم میخوندم. میرفتم اونجا سر کار، ولی مثلا خانواده اونجا در جریان نبود که من چیکار میکنم و اینا. خیلی پیگیر بودم. بعد این چیزم بود از اونورم موانع زیاد داشتم و مثلا ناظم مدرسه فهمیده بود، خیلی خنده بود. ناظم مدرسه فهمیده من میرم سر کار، بعد تهدید میکرد مردی که بود تو اگه مثلا درس خونی میرم به بابات میگم. گفتم مثلا برو بگو چی بخواد بشه. گفت یعنی چی داری وقت خودت تلف میکنی اینا. الانم شما نگاه نکنید محتوا سازی الان یه ذره خانواده حمایت میکنن. خانواده نه صرفا مهم نیست پدر و مادر حمایت کنن، جامعه هم خیلی تاثیر داره. یعنی همکلاسی و دوستات هم خیلی مهمه ازت حمایت بکنن، قبولت بکنن. اینکه با ما قبولت کنن که کافی نیست. من هیچ قبولم نمیکرد که دارم همچین کاری تو زندگی انجام میدم. فکر می‌کنی چرا مخالف بوده؟ چون جدید بود دیگه. والا اون حساب جدید خیلی کار دارم. مثلا یه معلم فیزیک داشتم، هر بار شغلام میگفتم فکر می‌کردم مثلا داره با یه پوست موز صحبت میکنه. چی میگفتی بهشون؟ من گفتی چیکار داری می‌کنی؟ مشکل این چی گفتی مثلا من تولید محتوا ام. خیلی الان کلمه‌ها خیلی راحت‌تره. اون موقع مثلا همینا میگفتم این چی؟ خدا یه چرا چیزی نمیگفتی من مستندسازم مثلا؟ آخه مثلا با اون آشناترم. آره ولی مثلا اون کارم داشتیم کسی که مثلا اونجا بود تو مدرسه ما بود فکر می‌کرد مثلا راز بقاست دیگه. که من دارم مستند میسازم. اون که میگم مثلا می جنگل کجا میریم، خیلی نمیفهمیدم اونا که حالا یه فضایی وجود داره و تو میری اونجا ویدیو میذاری و فلان. خیلی حالم نداشتم توضیح بدم. حالا من الان تو مثلا بگی من یوتیوبرم و کار محتوایی انجام میدم و اینا بازم میفهمم. من اون موقع که این کارو انجام میدادم که اصلا خیلی هنوز من نمیدونم چی بود دقیقاً. مسابقات گیم برگزار میکنی، حالا اول باید توضیح بدی گیم چیه، حالا اصلا چه مسابقه ایه، بعد یه لاین هم داره تولید محتوا. من اونجام اصلا اینو اگه میگفتی همه گفتم برو دنبال چی میگردی تو زندگی، همه دنبال اینن که چی داره این تولید محتوایی که انقدر برات جذابه. اوکی تو یه بخشی از کودکی و نوجوانی خودت رو به خاطر اینکه احساس تنهایی میکردی با محتوای فارسی که روی یوتیوب و فیسبوک بود احساس نزدیکی پیدا کردی و کمکت کرد که بتونی روزگارت رو بگذرونی، پیش بری. ولی این چه ربطی داره به اینکه خودت تبدیل به تولید کننده محتوا بشی؟ چی کار داشته برات میکرده؟ چیش برات انقدر مهم بوده؟ ببین فضایی که تو همین تولید محتوایی هست ما داریم انجام میدیم اینقدر فضای باحال و گرمیه. من اصلا کاری ندارم که ما این قضیه داریم خرجمون رو در میاریم. یه واقعیته. خب داریم کار میکنیم پول در میاریم دیگه. جدا از این
حالا خرجمون در میاد و زندگی ما بره جلو و از این حرفا، خودش هم کلی ریسک پذیری داره دیگه. شما هیچ حساب کتابی نداره دیگه، ممکنه فردا دیگه یوتیوب ثابت نیست دیگه. آره دیگه ریسکش هم می‌کنی. از اون یه فضایی داره که من فضا رو خیلی دوست دارم. یه نوع مخاطبی تو رو دنبال میکنه که اینو تو هیچ جا نمی‌بینیش. مثلا تو کوچه خیابون هم اینا رو نمی‌بینم. واقعا آدمایی هستن که یه نگاه متفاوتی نسبت به زندگی دارن، نسبت به اون محتوا دارن. مثلا حالا عمده مخاطب تو چه بازه سنی هستن؟ 12 ساله هستن تا شاید مثلا 40 ساله هم ببینم. بعضی کانتنت ها مثلا اکثرشون تو چه بازه هستن؟ اون 12 تا مثلا 20 همسنه خودم دیگه، یکی دو سال بزرگتر کوچیک‌تر. خب مثلا یه سری محتوا اکثرشون بچه‌ها مثلا دهه 80 و 90. آره. بعد هر چی هم چیزتر میشه که سنه کمتر میشه. هر چی میریم جلوتر چون دسترسی به گوشی داره سنش کمتر میشه، یارو یه بچه 9 سالم دیدو رو میشناسه. مثلا من یه موقع میبینم این بچه مثلا منو میشناسه 8 سالشه. این خیلی مثلا برام هم مهم میشه دیگه کار. یا من میتونم آمپورنگ اون باشم. واقعیت دیگه. مثال بعدی زدی. آره دیگه واقعیتش اینه. من یه برنامه بود قدیما، نه یاد هست یا نه، سیب خندری یاته؟ سیب خندی که شما نباید دیده باشید. آفرین. نه سن ما نمیخوره، سن شما میخوره. ولی ما میرفتیم مدرسه ابتدایی قبل اینکه صبح اینو پخش می‌کرد. شبکه یک نشون میداد سیب خنده رو. بعد من مثلا دبستان نه راهنمایی بودی. فکر کنم تو بازه مثلا 72 6 و اینا بود. آره آفرین. ولی ما مدرسه میرفتیم بر ما پخش میکردن، همون که براشون پخش میکردن بر ما پخش میکردن. و من اینجوری بودش که من اصلا یه خیلی محتواسی برام جذاب همین بود. من صبح مامانم بیدارم میکرد که صبحونه اینا بخورم، بعد این سینه صبحونه منو میذاشت جلوی سیب خنده، اون تکرار اون بود و یه تیتراژ داشت خیلی قشنگ بود. یه بچه نردبون میرفت بالا. بعد من اینو نگاه میکردم خیلی حال میکردم، یعنی تا صبحونه میخوردم لذت میبردم و اینا تا میرفتم مدرسه. واقعا برام این چیزا خیلی مهمه. من حس میکنم اون آدما که محتوا رو درست کردن همیشه تا ابد که منو هر جا بذارم برام آدمای جذابیه. من هنوزم یه تیکه از اون میبینم، کل اون آرامش که تو بچگی داشتم برام برمیگرده. یعنی حس واقعا خوبی بهم دست میده. این من چند تا اسمم بهت میگم. قطار ابدی هم مثلا. بله قطار ابدی هم بود. اینا رو هم پخش می‌کرد. دیدم اصلا مال بکنم مهران نمیدونم چی بود. مال فراداییش بود. یادم یه آیتم رومیا رو داشت، من یادم میادم که اینا هم آره. و اینا رو برام نشون میده صبح ساعت 6 صبح اینا نشون. من همیشه تا ابد اون محتوا سازی برام من جذابه. یه دونه داشت حسن کچل بود. مجید صالحی بازی می‌کرد. من تا ابد مجید صالحی رو میبینم حال میکنم باشه. خاطر اونه مثلا نمیدونم چیکار کنم. چه تأثیری رود داشته که الان داری میگی که اون تأثیر رو، حالا اونم نه، مشابه اون تأثیر رو روی بچه 8 9 سال خودت تو داری؟ نمیدونم یه حس آرامشی به تو میده اون محتوا دیدن. تو چند دقیقه واقعا به هیچ مشکلی فکر نمی‌کنی. و تو اون سنم خیلی بازم حالا آدم میگه بچگی خیلی شیرینه، ولی ما هم تو یه سری ریز استرسایی داری. مادر پدرت گیر میدن مدرسه، ولی اون یه لحظه چیز میکنه تو رو میندازه یه جایی که هیچ کدوم از این مشکلا نیستن، فقط اون و توی. حس میکنم که برای مخاطب باعث میشه که یهویی بیفتی توی یک زندگی دیگه، فراموش کنی هر کسی هستی، هر جایی هستی، هر چیزی که من جذابترین چیزی که بهم گفتم میدونی چی بوده؟ من یه سری ویدیوها دارم اسم یک بار مصرف. ما بازی گروهی میسازیم. من یه سری مخاطب دارم، مثلا منو تو خیابون میبینن یا پیام میدن، اینا میگن ما کم پیش میاد با رفیقمون جمع بشیم بازی کنیم تنها. اکثر آدمای تنهایی ان. یه وقتی من ویدیو رو دارم میبینم حس میکنم الان نوبت منه بازی کنم. حس خودشو خیلی بین ماها داره میبینه. بچگی چجوری بود علی؟ من بچگی خودم همسن سال خودت خیلی یعنی مثلا اصلا حالت چجوری بود؟ نه همسن سال خودت مثلا ارتباط داشتی، دوستای نزدیک داشتی؟ آره من چه میدونم توی حیاط خونه‌تون میرفتید بازی میکردید، تو کوچه میرفتید بازی میکردید، چه مدلی بوده؟ ببین من الان داری به یه چیزی اشاره میکنی، میگی که داره تنهایی اینا رو پر میکنه، ولی داری میگی که داشته تنهایی من رو پر میکرده. آره حالا ببین من اصلا خیلی مثلا بچه خیلی گوشه‌گیر واقعا نبودم. من یه بچه خیلی فانتزی بودم، شدید فانتزی بودم و این خیلی بعدم آسیبم زد. من خیلی بچه توهمی بودم، یعنی واقعا خودمو توی جهان خارج از این دنیا می‌دیدم و این خیلی برای من طول کشید. مثلا تا 10 سالگی شاید من هنوز تو فانتزیام بودم. بخاطر اینکه یه برادر بزرگتری داشتم، اونم خیلی علاقه‌مند به چیزای مختلف بود، فیلم و سریال و کتاب و اینا. بعد ما همیشه تو محفل بودیم، خیلی من به مسائل دور و برم مثلا توجهی نمی‌کردم.
بعد توی سنی میفهمی چقدر زندگی مثلا گوه واقعا آسیبت میزنه دیگه. مثلا تو 10 سالگی مثلا دوست خیالی داشتم باش بازی میکردم، خیلی سن کمی نیست. بعد خودم مثلا این موقع خجالتم میکشیدم، گفتم وای مثلا من 10 سالم شده، 11 سالم شده، خود 12 سالم شده، کسی نفهمه من دوست خیالی دارم. هم مثلا میدم مثلا رفیق 12 سالم تو مدرسه اون سیبیلاش داشت در میومد، بعد من دوست خیالی داشتم تو خونه. بعد گفتم واجی مثلا کسی نفهمه، اینا استرس داشتم. حالا خیلی بچه خیالاتی بودم. حتی مثلا این خندهایی که همیشه تعریف کنم که نارنیا رو دیدی، من واقعا این خاطره خنداره. من روزانه 10 ساعت تو کمد بودم، عددم خیلی واقعا کم و زیاد، واقعا 10 ساعت. بعد اصلا نفسم دیگه اون تو بند میومد. به این امید که در کمدو باز کنی بری در سرزمین نارنیا باشه. خیلی 10 ساعت یه بچه اونجا مثلا نشسته باشه و اصلا نفسم من میادم بیرون، نفس چی افتادم اینا دوره فردا این کارو انجام میدادم. اینا یعنی الان میگی که بچهای الان که بچه‌ها اصلا فانتزی نیستن. نه اصلا به فانتزی کاری ندارم، بحثم اینه که تنهایی خودشون رو دارن با تو و امثال تو که برنامه سازن، محتوا میسازن، پر میکنن. الان یه چیزی وجود داره، خیلی جامعه شلوغی داریم. بچه بابا از اعصاب خوردی زیاد داریم دیگه. تو موقع چشتو وا می‌کنی یه بچه 8 9 سال چرا اعصاب خوردی بهش وارد میشه، فکر می‌کنی. الان یه واقعیت وجود داره. الان ما بابای خود ما وقتی بچه بودیم مثلا مقایسه می‌کنیم، خیلی ما بابا اونقدر اعصاب خوردی نداشتن، یعنی اونقدر زندگی سخت نبود. من نمیدونم چجوریه چون الان که 8 9 سالم نیست ببینم، ولی 8 9 سالگی خودم خاطرم میاد نه درگیری مسائل اجتماعی حالا بوده. 8 9 ساله رو نمیگم، مثلا یه بچه خودمون که 8 9 ساله که نیستن. برنامه کودک که نمی‌سازیم. آقا از اون مثلا 15 16 ساله که دیگه حداقل مشکلات اونا که آره. خب اون خیلی الان زندگی شلوغ‌تر از قدیم شده دیگه. داده هم خیلی بیشتره دیگه. از اون طرفم خیلی بیشتر داره میبینه به واسطه شبکه‌های اجتماعی، اینترنت. و مشکلات بیشتر شده، دغدغه‌ها بیشتر شده. شما مثلا 15 سالی خودت و بچه 15 ساله الان مقایسه کنی خیلی فرق داره. مثلا من یادم من مدرسه میرفتم، نه دانشجو بودم مدرسه میرفتم، مثلا ویدیوشو میان نگاه می‌کردم، برام واقعا جذاب بود. مثلا یه کاپل کوله مثلا دارن بازی میکنن، اینور میرن اونور میرن، ولاگ میگیرن، بغل دریاچه میرن. من هیچ اون کارا نمی‌تونستم بکنم تو اون سن، ولی یه لحظه واقعا با اونا میرفتم دم دریاچه. یه احساس همزاد پنداری بینتون شکل میگیره با کسی که داره محتوا تو حسش میکنی یه مواقع دیگه، حس میکنی واقعا مثلا تو همونجا هستی، حال داری میکنی دیگه. تو الان فکر میکنی مخاطبین خودت تو برای چی تو رو دنبال میکنن؟ نمیدونم. به خاطر همین بحثاه؟ نه فکر نکنم. احساس مثلا همزاد پنداری با تو میکنن یا سرگرمشون میکنه، باعث میشه از تنهایی در بیان؟ ببین چون برای من خیلی جالبه که ببینم مخاطب دنبال چیه. این خیلی به من میتونه ایده بده، به هر کسی میتونه ایده بده. خودم هدفم اینه که همچین اتفاق برای مخاطبم بیفته. یعنی دوست دارم من برای مخاطبم همون میاپلیزی بودم که یه دوره من نگاه میکردم. حالا نمیدونم چقدر اون قضیه موفق بودم، ولی واقعا هدف اصلیم اونه. درسته ویدیوی خفن ساختم، پروداکت عجیب غریب، خیلی حال میده، باحال، کلی آدم مثبت بهت نگاه میکنن، ولی موقعی چیزای خیلی گندم اونقدر جذاب نیست. قبول داری روی مخاطبتون شما تاثیرگذارید یا نه؟ نمیدونم واقعا. چیز خیلی تاثیرگذاری خیلی حرف بزرگیه. تو مثلا میگیم من تاثیرگذاری از این جنس میبینم میزان تعاملی که مخاطب با محتوای شما داره انجام میده. حالا یکی از پارامترها میزان بازدیده، تو قدم بعدی میزان لایکه، تو قدم بعدی تعداد کامنته، تو قدم بعدی تکرار اینه. اینطوری من میتونم بگم که یک مجموعه، یک تیم، یک آدم داره روی مخاطب خودش تاثیر میذاره یا نمیذاره. این چیزی که گفتی پارامتر جالبی واسه تاثیرگذاری، ولی خب مثلا برای من تاثیرگذاری خیلی مثلا فراتر از اینا سیه. چیه تعریفش برای تو؟ ببین یا باید تنهایی آدما رو پر کنی، یا باید انقدر تاثیرگذار باشی که رو مسیر زندگی یارم تاثیر گذاشته باشه. من واقعا خودمون نمیدونم چه جایگاهی دارم بتونم مسیر یه نفر رو بتونم تغییر بدم. مگه خواستت هست اصلا؟ نه من بیشتر دارم تنهایی پر کردم. میگه چون خود داری میگی تاثیرگذار هستی، میگم تاثیرگذاری برای من خیلی بزرگه، چون من خودم از یه سری آدم تاثیر گرفتم. میتونم بگم فلانی و فلانی خیلی تو زندگی من تاثیرگذار بودن، ولی تاثیرگذاری اونا چی بود؟ مسیر منو واقعا عوض کردن، مسیر منو بهتر کردن. اگه من واقعا چیکاری کردم که تو آدمم گرم، ولی من بعید بدونم همشه تو گفته باشه. شاید بگم شاید تنهایی یه سری آدمو پر کردم، ولی اینکه بیام بگم میتونیم این تنهایی پر کردن رو مساوی با سرگرم کردن بدونی؟ آره
چون یه چیزی که وجود داره، من نمیدونم آدم چرا این مدلیه. آدم فکر میکنن سرگرمی سازی عام جامعه منظورم ها، یا حتی سرگرم شدن آدم ها از یک سری فعالیت ها چیز بدیه. یعنی مثلا برمیگردن میگن بابا فلانی فیلم سرگرم کننده ساخته، فیلم کمدی ساخته. من که دقیقا از خود فکر میکنم. وقتی که 5 میلیون نفر دارن میرن پول میدن تو سینما دارن میبینن، بعد نسخه های قاچاقش میاد، نسخه های چه میدونم ویودیش میاد، میلیون ها نفر دارن میرن تماشا میکنن، سرگرم کنه. دوگ نباشی. آره مگه نه مگه آره بله. سرگرم کننده است دیگه. آدما دوست دارن فاصله بیفته بین زندگی خودشون، سختی‌های خودشون، دردسرای خودشون. حالا که میگی درسته، واقعا این که حرفی داری میزنی یه ریشه داره تو دوگ بودن دیگه. یعنی من خودم آدمیم که جنس سرگرمی که دوست دارم جنس سرگرمی خیلی راحته. یعنی یک سرگرمی خیلی پیچیده برای من خیلی جذاب نیست. سرگرمی پیچیده یعنی مثلا یک ویدیو خیلی پیچیده یه عجیب غریب فلان و اینا برای من اونقدر مثلا یعنی خیلی دوست دارم، خیلی رمزگشایی ندارم. حال دارم آقا بشینم نگاه کنم چرت و پرت بگه یارو. اصلا حال ندارم بشینه یارو به من توضیح بده. اصلا نمیخوام کسی بهم توضیح بده، اصلا نمیخوام کسی بهم یاد بده. میخوام فقط سرم گرم باشه. تو همسن سالای خودت چی؟ اونا هم جنسی که دارن نگاه میکنن به سرگرمی از این آره جنسه؟ همینه. دنبال پیچیدگی نیستن؟ نه من یه آدمی هستم که محتوای موزیک رپ رو خیلی دنبال میکردم. مثلا یه برنامه داشتم به اسم امیر. آره موز رپ ریاکشن. و تو اون قضیه خیلی آدم دوگ بودم. اصلا گوگ نبودم، جوگیر بودم بیشتر. مثلا رپ باید تاثیرگذار باشه، فلان باشه اینا. بعد یه دوستی دارم، بعد این آهنگای چرت و پرت گوش میداد، عشق و حالی گوش میداد اینا. بعد من گفتم مثلا چرا داری فلان میگه؟ حال میکنم دیگه، چه خبره مگه؟ حالا مثلا فلانی چی میگه به من چی، من دارم لذتمو میبرم دیگه. بعد آدما اصلا هیچ محدودیتی برای لذت بردنشون نباید قائل باشی. اینکه بگو تو از این باید لذت ببری، از اون باید لذت ببری، اون ضعیفه اون قویه، چی یارو داره حال میکنه دیگه. تو جلو چیشو میخوای بگیری؟ بگی اینم بده. من یه جمله یه نفر که به من گفت کلا یه ذره مسیر زندگی من عوض کرد. دیدی نه که کریسمس میشه جشن میان تو خونه‌شون؟ من تو اینترنت مثلا می‌نوشتن آقا مگه ما مثلا خارجیم کریسمس رو جشن بگیریم؟ یارو رفته درخت خریده. دیدم یه سری گفتم اینا جوگیرن، اینا اسکلن رفتن درخت خریدن فلان گرفتن. یه دوستی داشت این کارو میکرد. باش منم اونجوری بودم دیگه. گفتم آقا مگه تو آمریکایی واسه رفتی درخت کریسمس کشی؟ بعد یه جمله به من گفت خیلی به من تاثیرگذار بود. گفت آقا ماها دنبال یه بهونه هستیم برای اینکه خوشحال بشیم، جمع بشیم، بگیم بخندیم. جناب آقا زندگی این نیستش که این اشتباه اون اشتباه. اگه یه آدمی داره یه چیزی لذت میبره، حالا لذت غلط هم داریم ولی داری لذت میبری، تو نمیتونی یه دونه انگی به این بزنی این بده، این ساده است، این احمقانه است. نه، دو نفرم دارن لذت میبرن، دو تا آدمن. من همیشه امیررضا ویدیومو کم ویو میخوره، مثلا 1000 تا ویو خورده، همیشه میگه 1000 نفر نشستن این ویدیو رو نگاه کردن. تصور کن چقدر آدمه. واقعا همینه، تو نمیتونی برای آدمو علامت گذاری کنی که چی رو دوست داشته باشن، چه محتوایی دوست داشته باشن، چه محتوایی دوست نداشته باشن. همه آدما دلیل دارن برای اینکه دارن محتوا رو میبینن. یکی اصلا حال نداره چیزی یاد بگیره، یکی فهم خب زمانش تلف بشه. برای همین اکثر یوتیوبرهای فارسی که الان دارن فعالیت میکنن محتوای سرگرمی میسازن به نظرت؟ نه، چون مخاطب یعنی اصلا به این رسیدن؟ نه، چون مخاطب کارکردی که برای تماشای اون در نظر گرفته، برای تماشای محتوا در نظر گرفته این نیست که مثلا آموزش ببینه. اکثریت دوست دارن سرگرم شه. محتوا سازم آدمای چیزی نیستن دیگه، آدمای پیچیده دیگه نیستن. این فرقشون با نسل قبلیشونه. آدم نسل قبلی که مثلا کار محتوایی میکردن خودشون هم صرفا آدمای پیچیده‌ای بودن. خب محتوا سازی که الان داره محتوا سازی میکنه هیچ فرقی با محتوایی که دوست داره فقط سرش گرم بشه نداره دیگه. چرا فکر می‌کنی اینطوریه؟ خودم اینجوری هم دیگه. ولی خب مثلا چون مثلا برنامه سازی تولید راحت تر شده، ارزون تر شده، یه چیزی کلا محتوا سازی هست شده. قدیما یه دوره زمانی حتی این صرفا ما راجع به صحبت می‌کنیم، صرفا راجع به ایران داریم صحبت می‌کنیم. ما که در مورد چه می‌دونم محتوا سازی که تو خارج از ایران داره فعالیت می‌کنه جهان اینترتینمنت آمریکا خیلی بزرگترین حرف هستی بخوام. اونجا تا سرگرمی حرف اول داره میزنه. آره اصلا یه معلم داشت میگفت آمریکا اول هالیوود بعد ارتششه. بعد این دیگه نه درست داری میگی. بعد
داشتم میگفتم مگه ارتش امریکا میتونه مثلا روی چه میدونم بچه 4 تاثیر میلیارد داره. نه روی 4 میلیارد نفر مگه میتونه مستقیم آره تاثیر دیگه. بذاره؟ یه نمیتونه. ولی یه مارول میتونه میلیاردها آدم رو نسل عوض کنه. بله. نسل عوض کنه. یه چیزی حذف شده که من خیلی برام جذابه، یه دوره‌هایی هر محتوایی که درست میشد تو اینجا بعد یه پیامی داشتن، پیامی با میرسوندن، یا باید ادبی بود یا آموزشی بود، یه چیزی با میرسوندن. یه کار میدونی چرا اینطوری بود یا نه؟ دلیلشو نمیدونم. نه متولی تولید برنامه‌های ویدئویی یک زمانی به صورت جدی صدا و سیما بود. نه من با این مخالفم. اتفاقا تو چیزا رو هم که می‌بینی داریم توی کودکی من داریم صحبت آره می‌کنیم. میدونم همه چی میگم. من خیلی ذهنم دورتر از سن شما نیست. من اتفاقا با این حرف مخالفم. کلا اصلا من با سیستمشو کار ندارم. محتوا سازم محتوایی ارزشمند میدونست که توش پیام، که نیش محتوا سازی نمیرفتن. نه ببین آخه اون برمیگشتش به اینکه کلا لحاظ فرهنگی هویت ما گره خورده بود به تصور و تفکر ایدئولوژیک. ما ایدئولوژیمون داشتش حلمون میداد و تولید محتوا شده بود یک ابزاری برای انتقال پیام‌های ایدئولوژیکمون. برای همین وقتی برنامه سازی می‌کردیم همش دنبال این بودیم که در مورد موضوعات مهم صحبت کنیم. میومدیم توی سینما ژانر راه مینداختیم. حالا من صرفا چیز نمی‌کنم اون پیامه رو چیز نمیدونم پیامه رو چیزای کوچیکم میدونم مثلا اینکه یه چیزای خیلی ساده دم دستی هم بابا برقی. آفرین بابا برقی. هرگز نشه فراموش، لامپ اضافی خاموش. به خاطر اینکه کار می‌کرد. جواب میداد. آره تاثیر میذاشت. انگار یه آماری در مورد داشتن. بله واقعا تاثیر گذاشته. الان این هست شده. یا هزار یک چیز دیگه ای که توی کودکی ما بود. من دهه 60 میشستم پای تلویزیون برنامه کودک ببینم. مجریه میگفتش خیلی جلو نشستی برو عقب و واقعا پا میشدم میرفتم عقب‌تر. نه داشته کار میکرد. آره شاید برات خنده دار باشه. الان خب این نداریم دیگه اینو دیگه. بله به خاطر اینکه نه دیگه نسل شماها نه بچهای دهه 80 نه بچهای دهه 90 مدل ما هستن که تجربه زیستشون و دنیایی که توش شکل گرفتن به دنیا اومدن اونقدر کوچولو باشه. مثلا نه اینکه دیگه اون رسانه‌های عمومی جایگاه قبلشو داشته. خاطرم هست که فقط ما یه شبکه 1 و 2 داشتیم که 2 تازه اومده بود، همیشه مثل شبکه 1 برنامه نداشت و 1 ساعتی به بعد تلویزیون برفک پخش میکرد. یعنی هیچ برنامه‌ای وجود نداشت. یعنی حتی تجهیزات و امکانات این که پخش مجدد بذارن توی کودکی من برای تلویزیون وجود نداشت. آخر هفته بود که مثلا تا 3 صبح تلویزیون برنامه داشت. توی حالات عادی میدیدی مثلا 12 شب یهو شروع میشه برفک پخش شدن رفتن. شبکه‌های جدید که میومد قشنگ من خاطرم ساعت فلان تا فلان برنامه داره، بقیهش برفک پخش میشد. اینا شاید مثلا برای نسل شما چیز عجیبی باشه. الان در لحظه هر موسیقی که بخوای، هر فیلمی بخوای، هر محتوای سرگرم کننده‌ای که بخوای، هر کتابی که بخوای، یه گوگل میکنی پیدا میکنی. فرصت بکش میدونم. فیلم اکرام میشد ما باید 3 سال 4 سال، من چون سینفیلم و خوره فیلمم و دنبال میکردم تو مجلات اسم فیلم ها رو مثلا میخوندم میدونم مثلا فیلم فلان تو جشنواره فلان همه پا شدن براش دست دادن فلان کردن بیسا کردن. باز با این که اطرافیان من آدم‌های 2 برابر سن من بودن، همشون درگیر این موضوعات بودن، 2 سال 3 سال طول میکشید تا اون فیلم به دستم برسه. سختی کشید. خب بعد که میرسید قدرش هم میدونستیم دیگه. هر وقت اینو میگید چی میافتم؟ یعنی خاطر مدرسه رفتن بابا میافتم. دیدی میگن صبح میرسی تا اینجا برف. ببین خب برای همونم محتواه وقتی تو اونقدر سختی میکشیدی پیامی هم میرسوندی دیگه. خب دیگه برات این مدلی بودش که یه چیزی هم برام داشته باشه دیگه. هر هفته میتونی یه کاری کنی پیام هم نرسونی. اتفاقی که بچه‌ها که یوتیوبره اتفاق مخاطبمون خیلی کم سن و ساله. سویل با پدرش کانتنت میسازه. سویل هم مخاطبات بچه‌ن. همه کوچولو ما میریم مثلا بیرون همه انقدر یا میان. من واقعا دوست دارم با پدرش بشینم صحبت کنم. برام خیلی شخصیت جالبیه. خیلی برام جالبه. خیلی شخصیت جالبیه که یه آدم اسمش اصلا من نمیدونم. ما باش عمو موشنگ. من بابای سویل
عموچک اصلا چیزه، عموچک تو زندگی واقعیش هم واقعا بامزه است. نزدیک 50 سالشه. آره ولی اصلا خیلی باحاله، یعنی باش خیلی شخصیت ما مثلا عجیبیه. خونه‌شون هم میریم خارج از ویدیو با عموچک حرف میزنیم بیشتر، مثلا با سویل اونقدر حال نمیکنم که باهاش حال میکنم. آره ولی مثلا اون واقعا ویدیوهاشو نگاه می‌کنی اصلا پیامی نمیرسونه، مثلا دو چیزی نیست. صبح پا میشه بابا تا شب میرن میچرخن لباس بتمن میپوشن میرن اینور لباس ژاپنی میپوشن، هیچ پیامی اون ویدیو نداره. ولی تو ببینی 40 دقیقه گذشته پیامی دریافت نکردی، تأثیری نگرفتی، اتفاقی رود نیفتاده، فقط چی شده سرت گرم شده، اینو فقط لذت بردی. شخص خودتو دنبال چیه با این تولید محتوا؟ مثلا به چی برسم؟ آره من یه بخشی گفتی آقا اوکی درآمدزایی داره برای من انجام میده، کار حرفه است. خیلی دوست دارم اون گفتم سیب خنده بشم برای یه سری آدم که زمانم هرچی میگذره بزرگتر میشن ولی منو به عنوان یه حال خوب ببینم. تهش رو چی می‌بینی؟ برام خیلی لذت بخشه اون حسه که دریافت کنم دیگه، ببینم واقعا یه سری آدم منو از جنس آدم‌ها جذاب می‌بینن، یا آدم باحال می‌بینن، آدم میدونن که یه تایمی باشون سرگرم شدن. تا کی حاضری انجامش بدی؟ تا که محتوا سازی نمیشه، این واقعیته. حالا اصلا الان به عنوان یه مینیمال مرد جوان 25 6 ساله بهم جواب بده. فکر می‌کنی تا کجا آمادگی اینو داری، حاضری ادامش بدی؟ از من بپرسی پادکست گفتگو محور رو تا کجا حاضری ادامه بدی، من میگم تا آخر عمرم. من اینجوری نیستم واقعا، یعنی مثلا اونجوری تا آخرام فکر نمی‌کنم. اسم می‌کنم تجربه اینه که اگه که تکراری بشه ذهنم، چون اجبار ذهن تکراری میشه خلاقیتش از کار میفته. کی گفتم چیزی؟ من چه حسی نسبت به یه سری آدم‌ها داشتم. کیا مثلا؟ اسمم نبر. مثلا یه نویسنده طنز داریم توی ایران خیلی معروف. بس من یه جوبات واقعا هیچ کاری جوله رو داری میگی؟ نه قاسم خانی؟ پیام قاسم خانی. اسم من یه جوبات دیگه اون نویسنده اسم می‌کنم هیچ خلاقیتی نداشت، تو همون لوپ گذاشتش. دوست دارم تو لوپ باشم، یعنی نمیگم من دیگه حالا مثلا افتادم تو لوپ بگم آقا تعطیل دیگه بریم، نه یه کار دیگه میکنم. ببین یه تفکری آخه وجود داره، تو میگی فلان چیز جواب داد، من همینم اونو تکرار میکنم تا جایی که شیره اون رفتار، اون روش، اون محصول رو بدوشم، بعد میرم سراغ موضوع دیگه. ولی یه مدل دیگه ای هست، تجربه گرایی. تو هر روز خودت رو دوست داری به چالش بکشی، کاری نداری مخاطب چی دلش میخواد. من چالتی دارم اصلا، حالا مخاطبم خیلی دوست دارم و خیلی دوستشون دارم، خیلی هم براشون ارزش قائلم. نه خب این که اصلا لازم نه بهش اشاره کنی، چون ولی صحبت اولت وقتی داری میگی که من توی کانال یوتیوب خودم محتوایی دارم از جنس فیلم کوتاه، محتوایی دارم از جنس برنامه‌سازی، محتوایی دارم از جنس یک بار مصرف که سرگرمی یک بارم بیشتر نمیتونه، یعنی محتوایی دارم برنامه‌سازی جدی سریالی چند قسمتیه. این نشون دهنده اینه که تو آدمی هستی که تجربه کردن رو دوست داری. آره، دوست داری خودتو به چالش بکشی. وای نستدی ببینی الان مثال تو نمیتونستی مثلا فصل دوم گلیاپوچو کار کنی؟ نه نکردم دیگه، خواستم کار دیگه بکنم دیگه. میتونستی بکنی دیگه. آره. جوابم گرفتی دیگه. فکر کنم مجموع اون 7 قسمت چند میلیون ویو گرفت؟ فکر کنم 200 میلیون. خب نمیتونستی بری سراغ قسمت بعد، اتفاقا مثلا یه سری بهم میگن این کار انجام بده، خیلی مثلا بوده برام مطرح بوده که من خیلی الان نمیگم شاید دیگه رفتم ساخت پلنم هست، ولی قضیه اینه که برام اون چیز اونقدر جذاب نیست. من از اینکه صبح پاشم یه کاری انجام بدم بدم میاد، خیلی بدم میاد. علی با این محتوا سازی چی به دست آوردی؟ خیلی سود دست آوردم. چی مثلا؟ من خیلی آدم گوشه‌گیری بودم و جسارت صفر. هیچ جسارتی تو زندگیم نداشتم. جسارت چی؟ هر عملی که بفکر کنی. دمی که یه کاری تو زندگی تو بخوای انجام بدی یه جسارت میخواد دیگه. من تو اونم نداشتم. یه سیف زونی داشتم. اولین کاری که محتوا سازی کردیم بود که منو از اون سیف زونم خارج کرد. منو جسارت داد که برام اون حرکت انجام بدم. جسارت که بیام جلوی دوربین بپرم. من آدم چیزی نبودم و میگم آدم شیطونی بودم، ولی شاید آدم خجالتی بودم. خیلی بهم اعتماد به نفس داد که کارایی بکنم و بزرگتر از هر چیزی برای من محتوا. اوکی، وقتی که بازخورد از مخاطب گرفتی این اتفاقو تجربه کردی برات افتاد؟ من اولین بار که یا از زمانی که تولید و ساختش رو استارت زدی؟ من با امیرزاد کارو شروع کردم. بله. اول نفریم که اصلا این جسارت به من داد خود امیر بود.
با امیر چجوری آشنا شدی؟ من با همین گیم می‌زدم. ما چون همه گیمر بودیم اصلا من همیشه میگم ریشه محتوا سازی تو ایران تو یوتیوب از گیم میاد. همه اینا که می‌بینی الان اسم بزرگی دارن همه گیمر بودن، اولی محتواشون گیم بوده. بعید بدونم کسی باشه که محتواش گیم نباشه. ما سال 93 یه محصولی رو داشتیم روی یوتیوب. گفتی درست واد یهودی بود صحنه. ولی مثلا امیر حالا من خیلی جالب بود. من قرار نبودم جلوی دوربین. من اصلا قرار نبود جلوی دوربین باشم. من قرار بود تصویر برداری و تدوین کار امیررضا رو انجام بدم. و یه شب نشسته بودیم و داشتیم بزله میگفتیم، بزله گویی میکردیم، چرت و پرت میگفتیم. من میخوام با ادب باشم نمیدونم. بعد امیر گفت بیا همین چرت و پرتایی که اینجا داری به من میگی و اینا رو من واقعا نمی‌دونم. بیا توی استریم بگو، توی ویدیو یوتیوب بگو. گفتم نه با همین مرد اصلا نمیخنه. گفت بیا بگو، خیلی حال میکنه. تو من خودش داشت میخندیم. گفت بابا خیلی خنده دار بودین که گفتیم. مثلا خاطره داشتم خودم تعریف میکردم. دیگه ما رفتیم ویدیو ساختیم. یادمه امیررضا مثلا من اینجا نشستم، امیر مثلا اونجا نشسته بود، دوربین روشن کرد. گفت بیا سلام بکن و اینا. فکر کنم مثلا ویدیو یوتیوب. من یه سلامی کردم، گفترین سلام تاریخ یوتیوب کردم. امیر دوربین خاموش کرد. گفت بابا اینجوری سلام نکن، بابا مثل آدم سلام کن و از این حرفا. من بازم اعتماد نداشتم مثلا به حرف امیر. فکر می‌کردم خود امیر خودم هم استریمر بود، هم یوتیوب هم کار کرده بود. هیچی، ما رفتیم تو ویدیوها دیگه. رفتیم توی ویدیوها. الان شماره یک استریم هم ایرانه امیررضا داره. از میزان درآمد و میزان بازدید. آره ما اصلا داستان آشناییمون هم خیلی عجیب بود. ما با هم دیگه شروع کردیم واقعا. یعنی اصلا من کار محتوا سازیم هم اول با من امیر بود. 16 سالگی با هم شروع کردیم. دقیقاً روزی که پلاسکام ریخت همون روز بود دقیقاً. یعنی ما تو حین فیلم برداری بودیم و گفتن خبر اتفاق بعد پلاسکوپ افتاد. بعد دیگه هیچ دیگه امیر اومد تو ویدیو. من مثلا زیاد کامنت اونجوری نمیگرفتم تو خوبی تو فلانی اینا. من این جسارت امیر برام چیز بود، جذاب بود. این جسارتی که به من داد، خودم خیلی همیشه بهش ریسپکت دارم. این جسارتی که امیر به من داد، من تا آخر مثلا حالا تو محتوا سازی مدیونشم دیگه. میرفت کامنت های مثبتی که باجا من نوشته رو اسکرین شات میگرفت، دونه دونه برام هر شب میفرستاد تشویق که بی خیال نشم. و این خیلی من اصلا هیچ وقت این کارش یادم نمیره. یعنی من میگم خودم امیدوارم همچین کاری بکنم. هیچی دیگه ما دیگه کار کردیم و عادت کردم که بهتر باشم. و من یه نقطه ضعف خیلی جالبی من پیدا کردم. من وقتی می‌خواستم جلوی دوربین راحت باشم به لنز دوربین نگاه می‌کردم نمیتونستم. چرا؟ نمیدونم چرا. عادت نکرده بودی؟ الانم تقریبا عادت ندارم. اگه ویدیو من ببینی من سختم به لنز دوربین نگاه کنم. تو سینمایی که دوربین تنهاییه. چی می‌بینی؟ نه در حتی میتونم نگاه کنم. نه خجالت میکشم. تو ذهنت چیه؟ نمیدونم این یه گارد میاد جلوی چشام. بعد چون اولشم امیر من میدونی چی میبینم؟ چی؟ چشم کسی که داره میبینه رو. من اونا رو نمیبینم. امیر بهم گفتش که مثلا اینا رو داری میگی و اینا چیز کن دیگه. نگاه کن تو دوربین نگاه نکن، راحت حرفتو بزن. من به دوربین نگاه نمی‌کردم دیگه همه کار می‌کردم. دوربین استرس می‌گرفتی. و یعنی تو مونده تقریبا. یعنی هنوز به دوربین سخت نگاه میکنم. نگاه دیگه مجبوری موقع نگاه کنین دیگه، ولی هیچ واقعا هنوز انگار باهاش چیز نشدم. انگار هنوز یه چیزی بینمون هست. آره. امیدوارم پرده دریده شه. آره واقعا پرده بینمون دریده شه. سوال این بود که چی؟ میگم من چه وقت تو زندگیم برنامه‌ای نداشتم. هیچ وقت برنامه‌ای نداشتم. مثلا بلند مدت، کوتاه مدت، یه ساعت دیگه هم نمیدونم برش چیکار کنم. خاطر این خیلی برام مشخصه که تعیین داستان چیه. همینجوری دارم میرم چیا رو داشتی میگفتی به دست آوردی؟ گفتی که یکی از مهمترین چیزایی که بوده جسارت به دست آوردی، اومدی جلو دوربین. ببین مهمترین چیزی که به دست آوردم احترام به علایقم. من هیچ جایی جز یوتیوب نمیتونستم به علایقم احترام بذارم. من یه دوره تحقیر میشه. یه جمله کلیدی من یه بزن قدش بابتش. من یه دوره رپ گوش میدادم. بابت همین خیلی اذیت میشدم. من یه چیز عمیق‌تر دارم میبینم. تو داری خیلی بسته‌بندی و خوشگلش میکنی، میگی احترام به علایق. من میگم جدی گرفتن علایق. آره جدی داشت گرفتم شد دیگه. من میگم من یه دوره موسیقی رپ گوش میدادم و گوش دادن موسیقی عدید معلم، مدرسه هم، کلاسی هم، خانواده وقت تلفی بود. رپ واسه چی داری گوش میدی؟ مثلا برو درس رو بخون، یه کارت بکن. یه دوره زمانی به مشکل مالی خوردم و چون اون همه سال رپ داشتم گوش میدادم، بخاطر یه سوادی نسبت به موسیقی پیدا کرده بودم دیگه. 10% بخاطر به دست آورده بودم دیگه. یه بازه زمانی خرج منو چی میداد؟ همون دوره زمانی میداد که موسیقی رپ میذاشتم. این واقعا
فکر کنم دیگه برنامه با امیر عزت من یه دوره خزانیمون برنامه میداد دیگه. فقط هم ریشش از همون تایمی میومد که همه میگفتن وقت تلف شده و این چیزای دیگه هم بود و گیم هم بود برای من گیم بازی میکردم. یه شب امتحان میشد کنسوله که جمع بود، اصلا بابا من اینجوری حرفم نمیزد، وارد اتاق میشد این PS4 رو برمی‌داشت میرفت تا آخر امتحانات. اصلا شما اعتراضم نمی‌کردی چون دیگه اصلا چیز نرم بوده دیگه، فرهنگ ما بود که با هم چیکار می‌کردیم یا کی سخت نشیم بازی. ولی یه دوره خرج من همون گیم هم میداد. بعد یوتیوب مجموعه همه اون احترامایی بود که به من گذاشت دیگه. حالا میشناسن و کاری ندارم ولی فکر کنم به صورت مستقیم 3,000 نفر دارن دنبالت میکنن دیگه. آره بیشتر حتی دیدن دیگه، چون تو به عنوان مهمون توی محتوای خیلی از آره دیگه بچه‌های اونا خدا من دیدن چشم. آره من یه چیزی که مثلا خیلی من چند میلیون نوجوان تو رو بشناسم. این چیز جذابی برات نی؟ ترسناکه. چرا؟ یه ذره ترسناکه دیگه، زیاد دیده بشی ترسناک نی. من حال نمی‌کنم. باحاله؟ نه باحال برای من باحال میشه، برای یک سری باحال. چرا؟ اسم میکنم چی ترسناکه؟ مثل چه حالی به من میده. خود شما تجربه بیدار میشید همین فک فامیل دورت نشسته بودم سیده یا والا ما اینو تجربه نکردیم. میرفتی شمال با خانواده. آره تو همچه دیرتر پا میشدی همه مثلا اینجوری نشستن سکوت، من همچه اسم دست میگیرم همه دارم من نگاه میکنم. آقا اون برای نگاه کن برو صابونتو بخور. نه یه تجربه ای که مثلا تو کودکی ما داشتی، میرفتیم دستشویی میومدیم بیرون با خونه مثلا مامان بزرگ و اینا جمعیت ها هم زیاد دیگه، خانواده ها همه 4-5 تا چیزای عجیب غریب، نمیدونم 10 تا دایی و عمه و خاله و فلان اینا، مثلا دور همیه خونه مادر بزرگی بود 40 نفر 50 نفر آدم نشسته بودن. تو میرفتی دستشویی میومدی یهویی سکوت محض میشد همه اینطوری. من عاشق داستانم، خیلی داستان دوست دارم. اصلا داستان زندگی همه بخاطر خیلی با آدم‌ها صحبت میکنم، در هر همه داستان‌های زندگی ها قشنگه. چیزی که خیلی برام زندگی رو جذاب کرد همین داستانه. این از دنیا بگیری چی نداره، بعد برام داستانه جذابه. به خاطر من میشه نیست داستانا رو مینویسم خودم مثلا درست میکنم و اینا، ولی مثلا بعدن یه تیکشو برمی‌دارم یه تیکشو نمی‌دارم. یوتیوب یه جسارتی من داده، یه موقعی داستانا رو که مینویسم که قدیما اگه مینوشتم مینداختمش دور هیچ کارش نمی‌کردم، بعدن اون که بودم چه چرتیه میرم همونو میسازم حال میکنن یه سری باشه. این اصلا شما تو واقعا لذتی بالاتر از این میشناسی شما، واقعا من خودم نمیشناسم که داری به اون متن زیر دستت که قدم میرفت تو سلاش خال داره محتوا میشه، شاید 2 نفرم حال کنن. چه چیزایی ازت گرفته؟ آرامش از من گرفته. یوتیوب دغدغه فکری خیلی داره، ذهنت به هم ریخته است، آرامش نداری. مثلا الان تو این با زمانی هم خیلی به هم ریختم. یه ذهن درگیر چیه؟ زمان خواب نداری، برنامه‌ریزی به هم ریخته است، حجم کارهای موقعی خیلی زیاده، درآمد ارزشش نداره. همین چیزی که واقعا پوله که نیست. آره من پول زیاد خیلی دوست دارم، حال میکنم باهاش، کمک میکنه آرزوهاتو بسازی، فرصت بهت میده برای اینکه بری سمت چیزای جدید. پول رفاه که میاره، ولی مهمتر از رفاه اینکه تو لذت هم ببری این زندگی دیگه. لذت نمیبری تو از تولید محتوا؟ این هم داشتی میگفتی آقا کانتنت لذت داره ساختن، خیلی لذت بخشه برای تو، ولی خب تو یه لذتای بالاتر از این محتوا هم هست تو زندگی دیگه. ما راجع به اونها که صحبت نکردیم. ببین من واقعا شیفته وقت تلافی، مسافرت و فیلم ببینم. خب چرا اینا نداری الان؟ ببین مسافرت که نمیشه رفت، چرا؟ چون یه ریتم یوتیوب داری که اونا هم از بین میره. من بی ریتم ترین یوتیوبر ایرانم. دارم این چی تری؟ بی ریتم ترین. میگه بی ریتم ترین. نه بی ریتم یه واژه جدید یاد گرفتم. بعد بی ریتم ترینم، یعنی ریتم ندارم. ولی شما نمیتونی باشی بری مسافرت دیگه. مثلا تو میگن 2 هفته ویدیو نمیسازم میرم که اون چنل میخوابه. حالا توقع دارم کار دیگه هم هست. کار دیگه اینجوری که شما تعطیلی داری این کارو نداره دیگه، بعد همش بری ایده در بیاری. حالا مثلا من یه روز هفته الان وقت این کاراست دیگه. 40 سال به بعد من یه ویدیو 40 سالگی به بعد بذار برام سفر کردم. خیلی مخالف این حرفم. من این حرف اصلا بدم میاد اصلا. من یک ویدیو میبینم وقتی هر کی این حرفو میزنه میگم ویدیو رو برو 10 بار نگاه کن. یه ویدیوه که یه تور مسافرتیه که تور قاطی پیرزن و جوونان. او جوونا مثلا آهنگش دارن اشغال میکنن، پیرزن دارن نگاه میکنن. خب من نمیخوام یه پیرمرد 50 ساله بشم که اون پیرمرد 50 ساله‌ای باشه که موزیک پلی کردن پاشی غیر بدی. خب دوست ندارم. نمیشه. فکر میکنی من خودم
یکی از بزرگترین حسرتایی که تو زندگی میخورم اینه که تینیجری نشم. دوره تینیجری جذاب نشم. دوره تینیجری یعنی چی؟ اون دوره‌ای که تو به جای که به کار و اینا فکر کنی، بری واقعا مثلا لباستو بخری، با دوستات مهمونی تو بری، بگی بخندی، فقط لذتای اون دوره تینیجری تو ببینی، موداتو عوض کنی، به احترام بذاری به علایقت. در 80 تو یه پاساژی میتینگ گذاشتم. کوروش. آره. بله. با منم شامل اونا میشم دیگه. منم همون سن همون 10 80 بودم. بعد کوروش چه داستانی شد. آره، بعد مملکت به هم ریخت سر اون. این پاساژ کوروش نزدیک بود به خونه ما تقریبا. یه قانون گذاشت که کلا این بچه‌ها دیگه راه نمیدیم. اکیپی راه نمیدن یا کلا اصلا راه نمیداد. مگه میشه به همچین خدا چیزی؟ میگم دروغ آقا میگم. خرید بخوای بری. نه تو مثلا با خانواده میتونستی بری. ولی مثلا 2 تا پسر میدید که تینیجری هستن تیپ و استایلم موقع منسپوش بودن همه. ببین چقدر من تیپ و استایلمو قیافم زایه بوده که رفتم تو پاساژ کوروش، دو سه تا پسر ده 80 رفتن جلو، این سکیوریتی گوشتن 2 متر قد هیکلی گو برین گم شین فلان شد و اینا اومدن بیرون. من تیپم انقدر پیرمردی بود گفت بفرمایید. بس من خبر نداشتم چه خبر مملکت. بعد دیدم همه اون دهشی دم در وایسادن، من رفتم تو اینا، حالا بگم رفتم چیز بخرم، رفتم کلاه انوای بخرم. اومدم بیرون دیدم یه سری بچه مثلا راه نمیده، همه اعصابو خورد، اون فندک و سیگار و اینا هم بودن. بعد من قشنگ رفتم تو، اومدم بیرون، اینقدر تیپم چیز بود میگم اصلا این 50 سالشه. دارم اینا تو. مهمترین دلیلی که داری هنوز محتوا سازی رو ادامه میدی چیه برات امروز؟ نه 2 تا چیزا، یکی قضیه مالیشه، من دروغ نمیگم، مالیون واقعا برام مهمه. تو یه سری چیزا رو واقعا خریدم دیگه. کامپیوتر خریدم، دوربین خریدم دیگه، کویک خریدم، کویک من خیلی داستان داره معروفه. اینا برام مهمه. من صاحب رفاهمون تامین بکنم. خیلی هم آدمی هستم که دنبال پول درآوردن هستم. از سن پایینم مثلا یه معلومه دیگه خانواده رو میپیچوندی پا میشدی. آره اصلا مثلا همون دورم که سنم پایین بود خیلی کار دیگه برای پول درآوردن میکردم. نه حالا تنفروشی نه. آره یه چیز دیگه من میگم، خیلی دنبال پول درآوردن هستم شدید. یوتیوبم جای خوبی برای پول درآوردن هست اگه اهلش باشی، بدونی محتواسو. اگه سرگرمی بسازی دیگه. نه خیلی من اصلا با این حرف مخالفم. چرا همش فکر می‌کنی؟ خیلی یوتیوبری که مثلا درآمد عجیب غریب دارن که من همه سرگرمی هم مگه مخاطب دلیل پیدا کنه تو رو ببینه تو موفق شدی. به این دلیل دیگه تو رو داره نگاه می‌کنه. الان میگم اوکی فلانی کارش خوبه، مثلا خود مثلا خود نه فلانی خوبه، معرکه از سر دیگه که اولی که خاک خوریه، چون به مرور زمان اون خود دلیل اصلا به وجودم میاد. حتی تو نباید دلیل رو ایجاد کنی، ولی از یک جا به بعد مخاطب ناخودآگاه هم دلیل میشه، یه دلیلی داره بیا تو رو نگاه کنه و همین که تو میفهمی چیکار کنی که مخاطب بیاد پیشت. من یه مرحله قبل‌ترم. تو باید فرصت دیده شدن پیدا کنی که یه مخاطب باهات آشنا بشه دیگه. یک بخش اعظم این قضیه اینه که یوتیوب میاد نگاه میکنه ببینه بازخورد مخاطب نسبت به ویدئویی که داره بهش پیشنهاد میده چیه. یک سری از چهره ها این خوششانسی رو دارن یک کامیونیتی، یک جامعه مخاطبی رو خارج از یک پلتفرمی ساختن، بعد که میان وارد اون پلتفرم میشن اون مخاطب وفاداری که اونجا ساختن باهاشون میاد. همشون هم نیاد 1% میاد. ما چطوری میتونیم مخاطب دهه 80 متولد دهه 80 و دهه 90 درگیر کنیم با کوزیکورنر؟ چون گفتی مخاطب باید بیاد درگیر بشه دیگه با محتوا. این یه 2 تا چیز هستش که من برام خیلی غیر جذابه. یه همین علامت گذاری دهه 80، یه علامتی میره روی سن دهه 80 ها که برای خود 80 جذاب نیست. اینا علامت گذاری نیست آقا، متولد اون سال دیگه، متولد اون دهه است. نه صرفا این که سال تولدشون چند بوده کسی نگاه نمیکنه. 1000 تا چیزو فاکتور میگیره، میگه اینا دهه 80 موسیقی، لباس، طرز فکر کردن، کلماتی که استفاده میکنن عادسته‌ایه، ولی برای خیلی جذاب نیست دیگه. اصلا اینا دهه 80 اینا نه حتی مثبتش هم بگی دیگه. خب دهه 80 و دهه 90 بنداز دور. من دوست دارم مخاطب جوانتر داشته باشم، کم سن و سالتر داشته باشم، دوست دارم روی اونا تاثیرگذار باشم. الان عمده مخاطبی که کوزیکورنر داره 24 تا 44 ساله، مخصوصا 34
تا 44. ذات پادکست خب باشه. خیلی سخته. ببین خیلی سخته. مثلا جیم کری من واقعا مثلا هر جا که میره صحبت میکنه حال یعنی تو میکنم. میگه کلید اونا اینه که شخصیت ها، هر کدوم از این شخص ها با مخاطب ارتباط برقرار کردن. اصلا یه چیزی بهت بگم، کوروش زد ما همین سیر زمانیشو دیدیم، چه اتفاقی براش افتاده، چیکار داره میکنه، تو بخش اون زندگی بودی، ها چه بخوای نه، یعنی تو زندگی اونها شاید یه سری پرایوسی وجود داشته باشه ولی عمدهشو داری تو میبینی، ظاهرشو حداقل بودی. الان کوروش رفته خونه‌اش عوض کرده، تو الان میدونی خونه‌اش عوض کرد دیگه. خب تو همون جریان بودی، خونه قبلی الان میدونی که سقفش موش داشت. تو جریان اون زندگی هستی، برات جذاب اونم اگه راجع به مسئله جدی هم داره حرف میزنه. این اصلا در نظر رمز موفقیت یکی مثل کوروشه، هم با خود داره میبره تو رو دیگه، دستو گرفته میره اینور اونور، اینو بهت میگه اونو میگه، تو دیگه با این آدم همراهی، درمان تو دیگه واسه تنهاییت دیگه. اینه قدرتش، اینه دیگه. تنهایی هم که بتونی با دهش دی جذب کنی، به نظرم همین که خود همراهش کنی. اصلا این حرف زدن باهاش هم تاثیر نداره. اصلا اینکه دلایلی که اشتباه برخورد با دهش دی که با دهش دی حرف بزنی، اصلا نه با دهش دی حرف بزنی، حرف مستقیم بزنی، اصلا نه باش مستقیم بگی فلان فلان بیسا. مثال نقص ویتو. من چیه ویتو نمیدونم. کانال ویتو رو ندیدی؟ نه متاسفانه. ویتو تو 10-11 و 100,000 تا رد کرد. فکر کنم با کار دهش دی میکنه. متولد 83. عمده مخاطبش هم بچهای این سن و ساله و محتوای جدی گذاشت. اوکی. من ببین محتوایی داره برای توسعه فردی، رشد شخصی. من علیزودیا که اینجا نشستم، من نماینده دهش دی که نیستم. نه یه نوع دهش دی حساب میشم. من نظر تو دارم. آره به عنوان محتوا سازی. آره میگم شاید 50 دهش دی باشم. محتوا سازی که برای خودت تو این مسیر آدم موفقی به حساب میای، آدم تاثیرگذاری هستی. شما برای خودتون یک گروهی دارید، یک تعداد همکار، همفکر، نزدیک به هم هستید که واقعاً مجموعتون تاثیرگذاره. ممکنه 10 تا 12 تا 20 تا کانال یوتیوب داشته باشید که مجموع مخاطبتون میلیونی باشه. آره بیان مثلا امسال که الان دیوان آواردز برگزار میشه خیلی جالبه. ما حساب من امروز داشتم رو تخت خوابم حساب می‌کردم، بچه خودمون که رفیقمون اینا نزدیک 40 تا نامزدی آوردیم. یعنی همه مثلا بعضی 6 تا 5 تا. دیوان آواردز مسابقه ای هستش مربوط به فاز یوتیوب و توییچ فارسی برای محتوا سازا که توی 30 رشته خود مخاطبین اومدن کاندیدای مورد نظر خودشون رو پیشنهاد دادن و این جذابه دیگه. واقعا جذاب. از دید خودم نگاه کنم، من از چیز خیلی بدم میاد، از یه مستقیم حرف زدن خیلی بدم میاد. یعنی مستقیم آموزش بدنم بدم میاد. یعنی یکی بخواد مستقیم بشینه به من نصیحتم کنه، مستقیم یه راه درست ساعتو بهم نشون بده، اصلا ترجیح میدم برم تو دیوار. همه آدما تو هر سن و سالی از نصیحت مستقیم اصلا نصیحت نه، حتی یه چیز مثلا یه چیز آموزنده‌ای هم باشه، آموزشی هم باشه، تأثیرم بخواد اون آدم رو من بذاره، من بدم میاد مستقیم کار انجام بده. اصلا هر چیزی هم که ازش رو تأثیر گرفتم چیزی بوده که غیر مستقیم بوده. خیلی از دوست داری خودت رمزگشایی کنی؟ از پیام مستقیم من خیلی بدم میاد و هیچ تأثیری رو هم نداره. هرچی هم مثلا درست تو بچگی انقدر همه چی ایدئولوژیک و مستقیم و پیام اخلاقی طور بوده، زده شدی از اون فضا. اصلا حتی یعنی میرم کار اشتباه میکنم تو زندگی، صرفا که پیام رو گوش ندم. حتی موقع میدونم کار درست چیه، ببینم کار اشتباه رو میکنم. این همیشه این خیلی تو زندگی من پیش اومده. قبل اینکه بخوایم بریم سراغ جنبندی، 2 تا سوال الان به نظرم رسید بد نیست. بزرگترین ترس و نگرانیت الان به عنوان محتوا ساز چیه؟ ببین اون امنیت شغلیه واقعا وجود نداره نسبت به این داستان. هر چقدر تو ایون دارم کار خفه میکنم، کارو بیسار میکنم، یهو ممکنه قطع بشه دیگه، یه قیچی قطع کنه این داستان دیگه. این ترس از بین بره خلاقیت به وجود میاره دیگه. بعد درسته محدودیت هم خلاقیت به وجود میاره. اصلا فرادی میگفت سانسور خیلی خلاق میکنه آدمو، محدودیت هم آدم خلاق میکنه که چجوری کار خوب بسازه با وجود محدودیت ها. ولی این قیچیه که همش یو بگیره منو خیلی میترسونه و اون فکرت تو بخاطر درگیر میکنه دیگه. هرچند فکرت خارج از محتوا نره بهتره دیگه. اون خارج میونه مثلا وجود نداره دیگه، تو میدونی که هست دیگه، ولی اینجا معلوم نیست باشه نباشه، اگه نبود چیکار کنم. اینا خیلی اذیت میکنه آدمو.
یا ارزش داره من برم این حرکت بزرگی بزنم، یا ارزش داره من سر کارم برم بیرون برم یوتیوب کار کنم. من میدونی که یه دوره‌ای سر کار میرفتم یوتیوب کار میکردم، اصلا خیلی هم به یوتیوبرام میگم این کارو بکنه و اینا ناامید میشن. چیکار می‌کردی؟ من تدوینگر بودم، دورکاری کار میکردم، کنارش یوتیوب انجام میدادم. ولی یه درآمد ثابتی رو برای خودت آره، چون ایجاد اصلا این کارو کرده نکنی بودی. اشتباه محضه. چون اگه بیای از سر کار بیرون بری رو یوتیوب، چون یوتیوب اونقدر که فکر کنی از فردا شما پول نمیده. من تجربه کاری خودم از نظر یوتیوبی شاید بگم 2 سال کار میکردم بیشتر از $100 در نمیآوردم. $50 یه سالش که اصلا هیچی در نمیآوردم، یه سالم $100 ماهی بیشتر در نمیآوردم. ترجیحاً هر سر کاری میرفتم بیشتر در میآوردم. پس اون سر کار منو نگه داشت که یوتیوب کار کنم. ولی اگه سر کار رو بی خیال میشدم یوتیوب هم پول نمیداد، شک نکن یوتیوب میذاشتم کنار میرفتم دنبال کار دیگه. واسه شروع این کارو انجام بدی خیلی خوبه. اون آرامش بعد یه مدت هم دیدی کار داره جوابتو میده، بهترین کار این که تمرکزتو بذاری مستقیما رو محتوا سازیت. کار دیگه جلو کارتو میگیره. خاطر تو درگیر میشی تو روز دیگه. مثلا خب ساعت کاریت به هم میریزه. یوتیوب هم جوری نیست که تو ساعت کاری داشته باشی. 12 شب هم شده با کار کنی. این بزرگترین هرسم نسبت محتوا سازی همین قیچی است که نباشه بهتر. یه جایی تو صحبتت گفتی آرامشو ازم گرفته. ذهنمو دائم درگیره. آره این آرامش ازم گرفته دیگه. ببین تو مثلا تجربه کارمندی هم داشتم تا حدودی توی مثلا بخش از زندگی اینجوری بود که مثلا 8 صبح میرفتم سر کار، 5 میادم خونه، یا دیگه تعطیل بود دیگه، میرفتیم اشغالمون رو میکردیم تا فردا 8 صبح فردا دیگه، یعنی میدونستیم خبری نیست. ولی یوتیوب اینجوری که شما ساعت کاری نداری تو دیگه. اگه خودت بهش ساختار بدی چی؟ نه نمیشه. چرا نمیشه؟ ساعت کاری برای خودت تعریف کنی. من ساعت 10 نمیتونی. صبح، خیلی ساعت 10 شب، نه 8 شب درسته کار میشه، میکنم. بس این محتوایی که میسازی داره دیگه. خب محتوایی که من میسازم نمیشه همچین کاری کرد. یه موقع بخش ویدیوم شبه، بعد بخش روزه، یه موقع تایم اصلا نمیخوره، یه موقعی بخوام برم فلانجا ترنجا تعطیل دوره میفته فردا، شما تو کل روز تا پایان اون محتوا درگیری. تو این گفتگویی که داشتیم من برام مسئله بود که چرا تولید محتوا روی یوتیوب کمک کردی با گپ و گفتی که داشتیم، تأثیری که داشتی توی سنین کمتر، توی نوجوانی خودت از محتوا میگرفتی، بهم نشون دادی. در مورد دلایلت برای ساخت محتوا با هم دیگه گپ زدیم، صحبت کردیم. اینکه اصلا چه هدفی رو داری دنبال میکنی، قصه شروع فعالیتت رو برام تعریف کردی. علت اصلی این که چرا اون گروه اصلی مخاطبینت که بچهای نوجوان هستن دارن محتوات رو میبینن و دنبال میکنن رو توضیح دادی در موردش. چیزایی که به دست آوردی، چیزایی که از دست دادی، در مورد ترس‌ها و نگرانی‌هات، چیزایی که داره بهت فشار میاره. چیزی به نظرت مغفول مونده، جا مونده بخوای در موردش صحبت کنی؟ آره یه نکته هست واقعا دوست دارم بگم. این من اعتقاد دارم من تاثیرگذار هستم یا نه تو جهان فکری. هم وقتی دارم یه حرکتی انجام میدم، یه ویدیویی دارم میسازم، یه محتوایی میسازم، به تناسی که فکر نمی‌کنم همین قضیه تاثیرگذاری است. مثلا فکر می‌کنم این قرار تاثیر داشته باشه نداشته باشه، اون حس خوبه رو بفروشم به مخاطبه. ولی یه چیزی هم هستا، یکم این که من شاید نتونم تاثیرگذار باشم ولی میتونم تاثیر منفی بذارم. اینم به خودم ایمان دارم. تو میتونی تاثیر منفی خیلی قدرتش راحت‌تر و آسان‌تره که رو مخاطبت بذاری. محتوا سازی میبینم که این کار انجام میدن. تو اصولی رو برای خودت تعریف آره کردی اصول دارم برای خودم که تاثیر منفی نذاری. آره چی هست اون اصولت؟ چون خودم درگیرش بودم. من به خاطر یه سری آدم‌هایی که در نظر نگرفتن سن منو رفتم کارهای بد کردم. مدیا میتونه اینقدر قدرتمند باشه که همونقدر آدم میسازه آدمو خراب کنه. من اینو در نظر دارم که مخاطبم میتونه از این تاثیر بد بگیره. چون آدمایی که رو من تاثیر گذاشتن، محتواشون نگاه می‌کردم، حواسشون بود. حس می‌کنم تو بچگیای من. حالا بخاطر حالا سیستم بوده، هر چیزی بود. اونا مراقب بودن، من حس می‌کنم با مراقب مخاطبم باشم. این برام مهمه. حالا اصلا تاثیرم نداشتم مهم نیست. این تنسی که برام مهمه. مخاطبم تاثیر منفی نگیره فقط. جالبه. چرا جالبه؟ چون خیلی از چیزایی که توی دسته محتوای منشوری قرار میگیره بازدید بهتر و واکنش بهتره، آره. مخاطب رو به همراه داره، ولی تو میگی من توی اصول شخصی خودم ازشون دارم دوری میکنم. ببین خیلی کارا هست که فیدبک داره. خیلی کارا میشه که فیدبک داره. من خودم خیلی کارا میتونم بکنم با فیدبک‌های خیلی بالا. این واقعیت وجود داره. تو خیلی کارهای عجیب غریب میتونی بکنی. خیلی انجام دارم میدن، پولش داد نمیره. بله. خب میگه تو انتخاب بکنی نکنی مهمه دیگه. من ترجیح انتخاب نکردن است دیگه.
برام خیلی مهمه که انتخاب نکنم، صرفا مطمئنم باشم از اون مسیر برم. به خاطر چه چیزی؟ اصول فردی خودته؟ اصول فردی نیست، من بیشتر رو تربیت آدم داره دیگه. من واقعا این برام مهمه. تو بچگیم همه آدما که دورم بستر خانوادگی و آره، چون همیشه خانواده خود من ترجیحشون بوده چیز مثبت همیشه باشه دور و برم. اوکی، وقتی پدر مادر من چیزی من خواسته، منم مطمئنم من برای مخاطبم هم چیزی میخوام که فقط چیز مثبت دور و برش باشه. وقتی از چیزی که داره از چیزی من صادر داره میشه، الان خیلی هم راحت شده. درست داره میگی، تاثیر منفی گذاشتن ازش پول در آوردن خیلی راحت تر از این که تاثیر مثبت بذاری ازش پول در بیاری. من الان میدونم فلان کارو انجام بدم تو یوتیوب خیلی میشه ازش پول در بیارم، ولی نمیرم انجام بدم. میلیون ها بارم این پیشنهاد شده، چه به عنوان حتی چیز نه برام جری دوربینا، چه به عنوان کارگردان تصویرش بوده، چه به عنوان تدوینگرش بوده، چه به عنوان ایده پردازش بوده، حتی با اینکه کلی هم ایده بی تربیتی دارم. ولی قضیه اینه که دوست ندارم اصلا بهش فکرم بکنم. فکر تو کامیونیتی فارسی چند درصد از محتوا سازی این مسئله براشون مهمه؟ تأثیر منفی رو مخاطبشون نذارن. زیاد نیست. خیلی کانتنت کریتورها داریم که اسمشون مطرح نمیشه ولی ویو بالایی دارن، هیچی هم براشون مهم نیست. اینا اصلا گفته نمیشه جایی. خب مثلا این آمارا رو نگاه کنم عجب غریبیه. این یه جامعه مخاطب بزرگ دارن، اونا لذت میبرن. موضوعشون چی هست؟ هر چی فکر کنید بعد دیگه. چه حالا میخواد بیت باشه، اسموک باشه، هر کار میکنه یارو تو ویدیو. قوانین پلتفرم رو زیر پا دارن میذارن یا نه؟ قوانین پلتفرم رو زیر پا نمیذاره یارو. یه جوری دور میزنش. خب دیگه تو تاثیر منفی رو داری میذاری دیگه. تو که برای فاش خار مادر بدی که داره آقا قانونا، ولی اونقدر چیزی نبوده که تاثیر داشته باشه یه سری کار نکنه، یه سری دارن کار میکنن دیگه. و تاثیرم میذارن و آدم از توی اونا ساخته میشه. من آدم مخاطبایی میشناسم که عاشق اونن و شبیه اونم شدن. من یه چیز خیلی قشنگ از یکی از دوستام یاد گرفتم، سوء سلبا. این خیلی پسر خوبیه، خیلی پسر شیطونیه. اصلا تو از اون آدم هیچ وقت چیز جدی اونقدر نمیبینی وقتی باش حتی دوستی باش کار میکنی. من یادمه دیگه ویدیوهاش آتیش خودش خاموش کرد، بعد یه اومد جری دور میگه که بچه‌ها اصلا آتیشو هم خاموش کنی، خودتون نگین خاموش کنین و زنگ میزنی آتش شنی. من همه بچه‌ها گفتم مثلا مگه مهد کودک اینا رو داری به یارو میگی؟ ولی من میگم دمش گرم که به همچین قضیه فکر کرده اونجا. گفت آقا یکی یه دستش هم نسوزه، یعنی اتفاق بعد هم براش نیفته، حتی یه نفرم اگه باشه. خب این آدم برای من آدم ارزشمندیه دیگه. من خودم میخوام همچین آدمی باشم تو محتوا سازی. دمت گرم که به کوزی کورنر اومدی، گفتگو باحالی بود، لذت بردم. آقا من خوشحال شدم. ممنونم ازت. خسته نباشی. همونطور که دارید میبینید این یه کار تیمی و کلی آدم برای زحمت کشیده. از شما یه خواسته بیشتر نداریم، کمک کنید کوزی کورنر رو آدمای بیشتری بشناسن، جامعه مخاطبش رشد کنه. اینطوری به ما فضا و فرصتی میدید قدرت رسانه‌ای رو ما به دست بیاریم تا بتونیم از اون استفاده کنیم و مهمون‌های غیر فارسی زبان هم به کوزی کورنر دعوت کنیم تا اونها بیان با هم دیگه بشینیم گپ بزنیم، ببینیم نگاهشون به خلاقیت چیه، دنبال چی هستن. مراقب خودت باش. به زودی میبینمت.